درود به شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. نخست مرور خواهیم داشت بر خلاصه ای از مهمترین خبرها. رویترز به نقل از 5 فرد مطلع در ایران گزارش داد که پزشکیان انتخاب شخص خامنه ای بوده و انتخابات مهندسی شده بود. اسامی اعضای شورای رهبری انتخاب وزرای دولت پزشکیان اعلام شد. یک شهروند ایرانی آمریکایی به صادرات غیرقانونی تجهیزات صنعتی به ایران بعد از 2 سال اعتراف کرد. جسد رئیس سابق زندان ایلام در رودخانه سیمره کشف شد. دونالد ترامپ رسما نامزدی حزب جمهوری‌خواه در انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده را پذیرفت. اسرائیل میگوید پهپاد انتحاری مورد استفاده حوثی‌ها در حمله مرگبار به تل آویو از نوع سماد 3 ساخت جمهوری اسلامی ایران بوده است. و برای نخستین بار در تاریخ کانادا یک زن به فرماندهی نیروهای مسلح این کشور برگزیده شد. توجه شما را به مشروع خبرها جلب می کنم. امروز جمعه 19 جولای 2024 میلادی برابر است با 29 تیر ماه سال 1403 خورشیدی. خبرگزاری رویترز به نقل از 5 فرد مطلع در ایران که نامشان را اعلام نکرده گزارش داد که علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی در خرداد ماه بعد از آگاهی از احتمال مشارکت بسیار پایین مردم در انتخابات ریاست جمهوری تصمیم گرفت که مسعود پزشکیان را به عنوان چهره قابل اعتماد وارد رقابت کند. بر اساس این گزارش که روز پنجشنبه منتشر شد، مقامات اطلاعاتی جمهوری اسلامی در اردیبهشت ماه به خامنه ای گفته بودند که مردم ایران با توجه به مشکلات اقتصادی و سرکوب جنبش های اعتراضی قصد تحریم انتخابات را دارند و میزان مشارکت تنها 13% خواهد بود. رویترز افزود خامنه ای بعد از اطلاع از بیمیلی مشهود شهروندان نسبت به مشارکت در انتخابات در اوایل خرداد ماه دست کم 3 جلسه با تعدادی از مشاوران مورد اعتماد خود برگزار کرد و شخصا از مسعود پزشکیان به عنوان جایگزین مطلوب ابراهیم رئیسی نام برد. محمد جواد ظریف رئیس شورای رهبری انتخاب اعضای کابینه دولت 14 با انتشار پستی در شبکه اجتماعی ایکس اسامی 31 عضو این شورا را اعلام کرد. با وجود آنکه جواد ظریف در گفتگوی خود با صدا و سیمای جمهوری اسلامی از تبعیض مثبت به نفع زنان سخن گفته بود، اما در میان 31 عضو شورای تحت ریاست او تنها اسامی 3 زن دیده می شود. شاهین دختر مالاوردی دستیار ویژه دولت روحانی در امور حقوق شهروندی، فاطمه مهاجرانی رئیس مرکز استعدادهای درخشان در دولت روحانی و سمیه توحیدلو جامعه شناس 3 زن عضو شورای رهبری انتخاب اعضای کابینه دولت 14 هستند. رحمان هنتوش معروف به ریخاند شهروند 70 ساله ایرانی آمریکایی ساکن آلاباما 2 سال بعد از دستگیری به صادرات غیرقانونی تجهیزات صنعتی به ایران اعتراف کرد. وزارت دادگستری ایالات متحده در بیانیه اعلام کرد که هاند که در پاییز 2022 به اتهام کلاهبرداری از ایالات متحده، نقض تحریم‌ها، قاچاق کالا از ایالات متحده و ارائه اطلاعات نادرست یا گمراه کننده صادرات متهم و دستگیر شد، اکنون در معرض زندان طولانی مدت و جریمه 1 میلیون دلاری به دلیل نقض تحریم‌های تجاری آمریکا علیه ایران است. بر اساس اسناد دادگاه هاند در ماه می 2014 شرکت خود به نام ولگا تولز را در آلاباما ثبت و سال 2015 با 2 شرکت ایرانی همکاری کرد تا تجهیزاتی را برای استفاده در صنایع نفت، گاز و پتروشیمی ایران ارسال کند. دادگاه میگوید که هاند در این مدت برای پنهان کردن فعالیت‌های خود از روش‌های فریبنده‌ای مانند استفاده از شرکت‌های واسطه در ترکیه و امارات و ارائه اطلاعات نادرست به مقامات آمریکایی استفاده کرده است. هاند به اتهام توطئه ممکن است به حداکثر 5 سال زندان محکوم شود. بنا به گزارش منابع حقوق بشری ایران روز 27 تیر ماه آیدا حیدریان
زن 31 ساله و اهل سنندج و کارمند داروخانه هلال احمر سنندج به دلایل نامعلومی توسط همسرش با ضربات چاقو به قتل رسید. سازمان حقوق بشری خانه با اعلام این خبر نوشت که آرام زراعی همسر آیدا هیدریان بعد از قتل آیدا اقدام به خودکشی کرده و در یکی از مراکز درمانی سنندج بستری می شود. بر اساس گزارش وبسایت حقوق بشری خانگاه، او بعد از معالجه در بیمارستان بازداشت و به زندان منتقل شده است. تازه ترین گزارش یک سازمان ناظر بر وضعیت نقض حقوق بشر در ایران نشان می‌دهد که در یک ماهه حد فاصل 11 اردیبهشت تا 11 خرداد امسال دست کم 13 مورد زنکشی در ایران ثبت و گزارش شده که 12 مورد آن توسط نزدیکان آن زنان از جمله همسر، پدر، برادر و یا پسر آنان بوده است. فرماندار شهرستان سروان در استان ایلام روز پنجشنبه از غرق شدن صفدر فولادی رئیس سابق زندان مرکزی ایلام در رودخانه سیمره ایلام خبر داد. فرمانده انتظامی شهرستان سروان هم گفت که آقای فولادی 44 ساله و برای ماهیگیری به رودخانه سیمره رفته و بر اثر حادثه‌ای غرق شده است. دفتر پولادی در اسفندماه سال 98 به سمت ریاست زندان مرکزی ایلام منصوب شد. در دوران مسئولیت او یکی از زندانیان که شاهد بر راوی خودکشی برخی از افراد در این زندان بوده شرح داد که ابزارهای خودکشی توسط مسئولان زندان مرکزی ایلام در اختیار زندانیان قرار می گرفته است. غلامرضا تاجگردون نماینده گشتداران در مجلس شورای اسلامی با انتشار پستی اینستاگرامی از بازداشت فرماندار باشت، معاون فرماندار و نماینده هیئت نظارت در این شهرستان به دلیل تخلف شدید انتخاباتی خبر داد و نوشت که آنها به دلیل تخلف شدید در انتخابات تفهیم اتهام شده و روانه زندان شدند. بنا به آمارهای پیشین در انتخابات دور دوم در شهرستان باشت از توابع کهگیلویه و بوی رحمت 117% مشارکت ثبت شد و سعید جلیلی حدود 3 برابر پزشکیان در این شهر رأی آورده بود. منابع محلی در شهرستان باشت میگویند که حجم تقلب و تخلف انتخاباتی به اندازه‌ای بوده که در یک روستای با جمعیت مثلا 100 نفری سعید جلیلی بیش از 500 رأی کسب کرده بود. سازمان دیدبان حقوق بشر در بیانیه‌ای خواستار لغو حکم اعدام و آزادی شریفه محمدی فعال کارگری شد. این سازمان با بیان اینکه مقامات جمهوری اسلامی بی وقف زنان کنشگر را هدف گرفتند، تأکید کرد که آنها زنان و اقلیت‌های قومی و مذهبی را تحت سرکوب دائمی و حملات شدید قرار دادند. دیدبان حقوق بشر در تازه‌ترین بیانیه خود با اشاره به گفته‌های ناهید نقشبندی، سرپرست پژوهشگری ایران در این سازمان، نوشت که اگر مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری جدید جمهوری اسلامی در تلاش است تا نماینده تغییرات واقعی در ایران باشد، باید سرکوب‌های جاری از جمله صدور و اجرای احکام اعدام را متوقف کند. ایران گنجمند در لحظه توجه شما را به پیام‌های بازرگانی جلب می‌کند. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. با ادویه جوجه کباب صدف، تهیه یک جوجه کباب لذیذ و آبدار خیلی ساده است. گوشت جوجه رو بعد از شستن به اندازه‌های مناسب می‌بریم. کمی روغن اضافه می‌کنیم و ادویه جوجه کباب صدف رو روی اون می‌پاشیم. و بعد همراه با سبزیجات دلخواهمون به سیخ می‌کشیم. خب، آتیش هم که آماده است. حالا جوجه ها رو کباب میکنیم و کمی بعد با لذت نوش جان میکنیم. بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. در کلینیک سوکال میدسپاس زیر نظر دکتر مهناز جمالی میتوانید
از خدمات بی‌نظیر این کلینیک بهره مند شوید. خدماتی همچون لیزر مو، بوتاکس، فیلر، شفافسازی و جوانسازی صورت، بوتاکس های درمانی، عضلسازی بدن و کاهش وزن. برای کاهش وزن شما می توانید با استفاده از سماگلوتاید در کوتاه ترین مدت زمان به وزن دلخواهتون برسید. پکیج کامل زیبایی و جوانی خود را در کلینیک سوکال مدسپاز تجربه کنید. شماره تماس 562-459-7043. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31، 818-344-5050، از شبکه جهانی تلویزیون پارس. به هیچ وجه نگران فروش خانه، باغ، ویلا و یا دیگر اموال خود در هر نقطه از ایران نباشید. این کار در تخصص وکلای ماست. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعته. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می کنم. دونالد ترامپ شامگاه پنجشنبه به وقت 28 تیر ماه در چهارمین شب برگزاری مجمع ملی جمهوری خواهان در میلواکی رسما نامزدی حزب جمهوری خواه در انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده را پذیرفت. رئیس جمهوری پیشین ایالات متحده در ابتدای سخنرانی خود به سوء قصد 23 تیر ماه به جانش اشاره کرد و گفت: همان لحظه فهمیدم که قضیه جدی است، اما حس قوی امنیت داشتم چون خدا را کنارم داشتم. نامزد جمهوری خواهان در انتخابات 5 نوامبر 2024 یاد آتش نشانی را که در جریان تیراندازی به او هدف گلوله قرار گرفت و کشته شد گرامی داشت و کلاه او را بوسید و به احترام او یک دقیقه سکوت کرد. دونالد ترامپ از رقبای دموکرات خود خواست که اختلافات را کنار گذاشته و به ارتقای وحدت در کشور کمک کنند و گفت: همه ما با هم باید آمریکا را به پیش ببریم. دونالد ترامپ با اشاره به جنگ‌های جاری در اوکراین و نوار غزه گفت: اگر او رئیس جمهوری ایالات متحده بود، این درگیری‌ها هرگز رخ نمی‌داد، و در ادامه به هواداران خود وعده داد که به این جنگ‌ها پایان خواهد داد. او به ایران هم اشاره کرد و گفت که حکومت ایران در زمان من ورشکسته بود و پولی برای خرابکاری نداشت، اما اکنون در دولت بایدن جمهوری اسلامی از همه تحریم‌ها رها شده و در آستانه تولید تسلیحات هسته‌ای است. وی برای راهیابی به کاخ سفید در بخش دیگری از سخنرانی خود خاطر نشان کرد که اگر گروگان‌های آمریکایی در سراسر جهان آزاد نشوند، گروگانگیرها بهای گزافی خواهند پرداخت. دونالد ترامپ به مسائل داخلی از جمله اقتصاد هم اشاره کرد و با طرح انتقادهای معمول خود از دولت جو بایدن گفت: تورم در حال نابود کردن مردم است، و وعده داد که نرخ تورم و نرخ بهره را پایین خواهد آورد. منابع خبری به CNN گفتند که تیم دونالد ترامپ پیش از تیراندازی در تجمع پنسیلوانیا از حضور فرد مشکوک اطلاعی نداشت و نقص در ارتباطات امنیتی منجر به این رخ داد شد. بنا به این گزارش، هنگامی که دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در تجمع پنسیلوانیا به صحنه آمد و با تشویق‌های پرشور جمعیت روبرو شد، اعضای ستاد کمپین او انتظار داشتند که یک سخنرانی معمولی را بشنوند، اما آنها نمی‌دانستند که نیروی امنیتی تقریباً یک ساعت قبل از آغاز تجمع فرد مشکوکی به نام توماس ماتیو کروکس را شناسایی کرده و در تلاش برای یافتن او بودند. تنها چند دقیقه بعد از آغاز سخنرانی ترامپ، کروکس به سمت رئیس جمهوری سابق تیراندازی کرد و تنها چند اینچ با ترور او فاصله داشت. منابع حاضر در تجمع به CNN گفتند که اعضای تیم ترامپ از تلاش‌های نیروی امنیتی برای پیدا کردن کروکس در دقایق قبل از ورود ترامپ به صحنه مطلع نبودند و هیچ گفتگویی درباره تأخیر در ورود ترامپ انجام نشد. پلیس محلی چندین بار کروکس را با یک مسافت سنج دیده بود و عکس او را گرفته بودند و
در میان ماموران پخش کرده بودند. یکی از منابع نزدیک به ترامپ هم به CNN گفت: ما اگر فکر می‌کردیم تهدیدی برای او وجود دارد، هرگز اجازه نمی‌دادیم او به صحنه برود. در ادامه همین خبر، به گزارش رسانه‌های آمریکایی، پدر ماتیو کروکس پیش از وقوع تیراندازی با پلیس تماس گرفته و از ناپدید شدن پسرش ابراز نگرانی کرده بود. هرچند زمان دقیق این تماس مشخص نیست، اما تایید شده که پیش از وقوع تیراندازی انجام شده است. منابع امنیتی به رسانه‌های ایالات متحده گفتند که فرد مظنون به طور آنلاین به تحقیق درباره اختلال افسردگی عمده و کنوانسیون ملی حزب دموکرات ها که برای ماه آگوست برنامه ریزی شده پرداخته بود. بر اساس گزارش های روزنامه واشنگتن پست و خبرگزاری آسوشیتد پرس، ضارب تصاویر دونالد ترامپ، جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا، مریک گارلند دادستان کل این کشور، کریس ری رئیس FBI و یکی از اعضای خانواده سلطنتی بریتانیا را در تلفن همراه خود ذخیره کرده بود. ودانت پاتل، معاون سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، گفت که واشنگتن در قبال تهدیدات جمهوری اسلامی علیه شهروندان این کشور و منافع ایالات متحده اقدامات متناسب اتخاذ می‌کند. پاتل در جلسه خبری 28 تیر ماه با اصحاب رسانه در پاسخ به سوالی درباره تهدیدات مقامات جمهوری اسلامی برای کشتن مقامات آمریکایی افزود که وزارت امنیت داخلی و وزارت دادگستری آمریکا در حال رسیدگی به تهدیدات جمهوری اسلامی برای ترور مقامات آمریکایی هستند. شبکه CNN روز چهارشنبه گزارش داد که مقامات آمریکایی در هفته‌های اخیر از یک منبع انسانی اطلاعاتی در خصوص توطئه جمهوری اسلامی به منظور تلاش برای ترور دونالد ترامپ به دست آوردند. نشریه پولیتیکو هم گزارش داده که جامعه اطلاعاتی آمریکا به طور فزاینده‌ای شواهدی دریافت کرده که نشان می‌دهد ایران به طور فعال در حال برنامه ریزی برای کشتن دونالد ترامپ احتمالاً در آستانه انتخابات نوامبر است و ممکن است که تلاش‌های بیشتری برای ترور ترامپ در هفته‌های آینده انجام شود. دانیل هاگاری، سخنگوی ارتش اسرائیل، اعلام کرد که بر اثر حمله پهپاد انتحاری حوثی‌های مورد حمایت حکومت ایران به تل‌آویو، یک غیر نظامی اسرائیلی کشته و 8 تن دیگر زخمی شدند. یوآف گالانت، وزیر دفاع اسرائیل، گفته است از کسانی که به دنبال آسیب رساندن به کشور اسرائیل هستند، انتقام گرفته خواهد شد. در همین ارتباط، بنیامین نتانیاهو، نخست وزیر اسرائیل، روز جمعه جلسه‌ای به منظور ارزیابی وضعیت امنیتی تشکیل داد. جزئیاتی از تصمیمات احتمالی اتخاذ شده در این جلسه منتشر نشده است، اما مقامات رسمی اسرائیلی به نشریه واینت گفتند که حمله حوثی‌ها با استفاده از پهپاد ایرانی پاسخ داده خواهد شد. به گفته آنها، گزینه حمله مستقیم اسرائیل به یمن روی میز است. به باور این مقام‌ها، هدف حمله پهپادی حوثی‌ها سفارت آمریکا در تل‌آویو بوده است. جک لو، سفیر آمریکا در اسرائیل، با انتشار پستی در رسانه ایکس ضمن ابراز همدردی با خانواده شهروند اسرائیل کشته شده بر اثر این حمله، افزود که تمامی کارکنان سفارت آمریکا در تل‌آویو صحیح و سالم هستند. بر اساس ارزیابی‌های ارتش اسرائیل، پهپاد انتحاری مورد استفاده حوثی‌ها در حمله مرگبار بامداد جمعه به تل‌آویو از نوع سماد 3 ساخت جمهوری اسلامی ایران است که برای داشتن برد بیشتر اصلاح و از یمن شلیک شده است. برای نخستین بار در تاریخ کانادا، جاستین ترودو، نخست وزیر این کشور، یک زن را به فرماندهی نیروهای مسلح این کشور برگزید. ژنرال جنی کارینان در 35 سال گذشته فرماندهی نیروهای کانادایی در کشورهای مختلف از جمله افغانستان، عراق، سوریه و بوسنی و هرزگوبین را بر عهده داشته و همچنین در رده فرماندهی ناتو در این کشورها مشغول به خدمت بوده است. به گزارش CBC، ژنرال کارینان از روز پنجشنبه در مراسم تغییر فرمانده ارتش با حضور اعضای دولت و فرماندهان ارتش در موزه جنگ در اتاوا فرماندهی نیروهای مسلح کانادا را بر عهده گرفته است. دانشمند بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. With Sam, I think it was the best decision I ever made. He really helped me out, and he has really helped me out. So he's not too busy for me. He even gave me his cell number.
دفاتر سامان هیدری، وکیل تصادفات در دو ایالت کالیفرنیا و لاس وگاس. My experience with calling SAM was very helpful because they're excellent. 818-818-0707. Him and his entire team is very professional. He leads a good group of people here and I felt really safe and at home with them. He was very efficient in handling my case and I would definitely recommend anyone for an injury of any kind to offer their assistance. HeyDaddyLawGroup.com. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. به به، هیچی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. یادتونه قدیما میرفتیم لب چشمه، درکه، دربند، چلو کباب سفارش میدادیم، غذا به همون نمیچسبید تا اون دوغ محلی و طبیعی رو مینوشیدیم. الان هم تنها دوغی که کاملا به یاد دوغای خونگی خودمون میندازه دوغ بیبلوسه. سالم، کاملا طبیعی، خوشتم، تهیه شده از ماست و شیره بدون هورمون و مواد افزودنی. امتحان کنین، خودتون تایید خواهید کرد که هیچ چیزی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. ایرانیان عزیز ساکن آمریکا و کانادا، برای رفع مشکلات حقوقی شما در ایران با منوچهر معتمر مشکل حقوقی شما حل شدنی است. فروش املاک شما در ایران جهت ایرانیان خارج از کشور، اخذ اجازه اوفک پیش از فروش املاک، انجام کلیه امور حقوقی مربوط به دادگاه‌های حقوقی و تجدید نظر در دیوان عالی کشور، دریافت شناسنامه، گذرنامه، تنظیم وکالتنامه، اعم از کاری و فروش، ثبت رسمی ازدواج و طلاق شرعی. با منوچهر معتمر مشکل حقوقی شما در ایران حل شدنی است. تلفن 949-202-7288. خوشبختانه همه چی قانونن درست شد. خبرها را دنبال می‌کنیم. بروز مشکل گسترده در مایکروسافت باعث اختلال در سیستم‌های کامپیوتری در بیشتر کشورهای جهان در روز جمعه شد، به طوری که شماری از خطوط هوایی در آمریکا و اروپا پروازها را متوقف کردند و فعالیت برخی از شبکه‌های تلویزیونی از جمله اسکای نیوز دست کم برای ساعتی مختل شد. مقامات تاکید کردند که حمله سایبری در کار نیست و بروز مشکلات ناشی از مسائل فنی و تکنیکی است. بر اساس گزارش‌ها، سرویس‌های کلاود و مایکروسافت از دسترس اغلب کاربران در جهان خارج و اختلالی گسترده در شماری از کشورها ایجاد شده است. در خبری کوتاه، ارتش اسرائیل و دو منبع امنیتی در لبنان گفتند که حمله اسرائیل در شامگاه پنجشنبه 28 تیر ماه در جنوب لبنان به مرگ علی جعفر یا حبیب معتوق منجر شد. معتوق 4 ماه پیش در پی مرگ علی احمد حسین، فرمانده وقت یگان رضوان در جنوب لبنان که او نیز در حمله اسرائیل کشته شد، جانشین او شده بود. همزمان با درگیری‌های مرگبار سراسری میان دانشجویان و پلیس ضد شورش در سراسر بنگلادش، پلیس این کشور از حمله به چندین ساختمان دولتی و به آتش کشیدن آنها از سوی معترضان خبر داد. گزارش‌های غیر دولتی هم حاکی از کشته شدن دست کم 25 تن در درگیری‌های خشونت‌آمیز اخیر این کشور است. معترضان خواستار پایان دادن به سیستم سهمیه‌بندی هستند که تا 30% مشاغل دولتی را برای بستگان کهنه سربازانی که در جنگ استقلال بنگلادش در سال 1971 شرکت کردند، ذخیره می‌کند. جامعه یهودیان آرژانتین روز پنجشنبه مراسمی را به مناسبت 30 سالگرد بمبگذاری در مرکز
مرکزی متعلق به یهودیان که منجر به کشته شدن 85 تن شده بود برگزار کرد. رئیس جمهوری آرژانتین وعده داد که دهها بی‌عملی و ناهماهنگی در تحقیقات مربوط به این حمله را جبران کند. در سال 1994 وانتی پر از بمب به ساختمان انجمن همیاری یهودیان آرژانتین آمیا در بوئنوس آیرس برخورد کرد که از مرگبارترین رویدادها در تاریخ این کشور به حساب می آید. دادگاه تجدید نظر جنایی فدرال آرژانتین روز پنجشنبه 11 اپریل حکومت جمهوری اسلامی ایران را مسئول بمبگذاری مرگبار مرکز یهودیان آمیا در سال 1994 معرفی کرد. بینندگان عزیز، به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق برنامه‌های شهرتی. روزگار خوشی رو براتون آرزو می‌کنم.